عمل جراحی کیسه صفرا یک بیماری شایعی هست که البته عمل جراحیش هم خیلی شایع هستش. امروز من میخواستم در این مورد خدمتتون صحبتی داشته باشم. سلام. کیسه صفرا یا عمل جراحی کیسه صفرا یا همون کولسیستکتومی چی هستش، علائمش چیه، تشخیص و درمانش به چه صورت هست، من در خدمتم. وظیفه کیسه صفرا چی هستش؟ این که اول ما میایم محل قرارگیریش رو خدمتتون میگم. کیسه صفرا یک کیسه ای هستش که زیر کبد قرار داره. نقشش این هستش که صفرایی که کبد میسازه رو در این کیسه ذخیره میکنه. بعد وقتی که هنگام خوردن غذاهای چرب کیسه صفرا جمع و منقبض میشه، مایع صفراوی به روده میرسه و این مایع مثل یک مایع ظرفشویی عمل میکنه و مواد چربی رو از هم باز میکنه تا هضم و جذب اونها راحت تر باشه و همچنین حتی ویتامین های محلول در چربی مثل ویتامین ای، ویتامین آ به این صورت جذبش راحت تر باشه. ترکیباتش حالا چیه؟ ترکیباتش مثل صفرا از آب و کلسترول و فسفولیپید و نمک‌های صفراوی با نسبت‌های مشخص ساخته شده که میتونه باعث که اگر که این نسبت‌ها به هم بخوره باعث ایجاد سنگ کیسه صفرا میشه. حالا علائمش چیه؟ معمولا یه موقع میبینی که دو حالت داره. یکی این که علائم سنگ بدون درد، هیچ علامت خاصی نداره و به طور تصادفی فردی میره برای چکاپ و متوجه میشه سنگ صفرا داره، ساکته، سر جای خودشه. یه موقع میبینه که در واقع درد شدید داره. این درد زمانی ایجاد میشه که سنگ راه خروجی کیسه صفرا رو در واقع اون ناحیه‌ای که ترشح مایع صفرا به داخل روده هستش مسدود میکنه و در واقع درد زیادی حاصل میشه، به خصوص وقتی که غذای چرب میخوره. معمولا دردش نیم تا 1 ساعت بعد از خوردن غذاهای چرب ایجاد میشه، چون که گفتم که این کیسه صفرا به طور اتومات و رفلکسی میاد وقتی غذای چرب میخوره، میاد نیم ساعت دیگه، نیم ساعت بعد از غذا تا 1 ساعت برای اینکه بخواد اونو هضمش بکنه منقبض میشه، میخواد اون مایع رو دفع بکنه، در نتیجه نمیتونه، سنگ جلوشه و درد شدید میگیره. معمولا محل دردش قسمت بالا و سمت راست شکم هستش. طول مدت دردش هم معمولا 2 تا 3 ساعت هستش و بعدش فروکش میکنه. اگر که به هر دلیلی ما در واقع یه جورایی سهل‌انگاری بکنیم و یا اینکه در طولانی مدت این سنگ رو جلو مجرا رو بگیره، علائم شدیدتری رو داره، موارد حاد داره که منجر میشه که در واقع منجر به یرقان یا همون زردی پوست میشه و یا التهاب لوزالمعده یا پانکراس که اصطلاحاً میگن پانکراتیت. اینه رو که در این صورت حالا بنا به تشخیص پزشک چیکار میکنه؟ در صورتی که پانکراتیت هستش، حالا دکتر یا تصمیم میگه همون لحظه عمل کنه یا اینکه یه سری درمانا رو شروع بکنه و بعد جراحی رو تا اون التهاب برطرف بشه و بعد جراحی رو انجام بده. تشخیصش هم معمولا با سونوگرافی این تشخیص انجام میشه. بعد عرضم به حضور شما، معمولا در علت به وجود آمدن این سنگ صفرا میتونه در اثر رژیم‌های غیر اصولی ایجاد بشه یا گرسنگی‌های طویل المدت و یا اینکه
غذاهای چرب خوردن ممکنه که این اتفاق برای بیمار بیفته. حالا جراحی چه زمانی جراحی نیازه، چه زمانی جراحی نیاز نیست. زمانی که فردی معمولا بازم اینم بگم بستگی به تشخیص دکتر داره. وقتی که این جراحی نیاز نیست وقتی هستش که فرد بیمار اذیت نمیشه، دردی نداره و نیازی به خارج کردن کیسه صفرا نداره. البته گفتم دیگه باید حتما سونوگرافی معاینه کامل انجام بشه، پزشک تشخیص بده. وقتی که درد خیلی شدید بود و اذیت کننده بود، پزشک تشخیص میده که باید حتما این رو در بیاریم. حالا اگر کیسه صفرا رو در آوردیم بعداً چه خطراتی ممکنه اتفاق بیفته؟ خطر حیاتی نداره و عارضه خاصی نداره، فقط و فقط این که رژیم رو باید رعایت کرد. داشتیم مریضایی که بعد از جراحی در واقع کیسه صفرا رفتن به رژیم خودشون ادامه دادن و اومدن دکتر میگن وای معده‌ام درد میکنه. آقا جون کیسه صفرا رو در آوردی دیگه، اون مکانیسم اینی که بخواد در واقع اون مایع صفرا بیاد اون چربی رو بشکونه و تجزیه کنه نداری، تو معدت به خاطر این درد میکنه. پس حتما بعد از در واقع جراحی رژیم غذایی چربت رو خواهشاً کم کن وگرنه دچار معده درد هم میشی دیگه. عارضه های خفیف هم اینه که گفتم بهتون، اینه که در اثر خوردن غذاهای سنگین و چرب دچار اسهال میشی، معده درد میگیری و حالا روش جراحیش به دو صورت هستش. یکی جراحی بازه، این که شکم رو باز میکنن و جراحی میکنن. دوم این که لاپاراسکوپی، که حالا جریان لاپاراسکوپی هم تو یکی از ولاگام من گفتم، حتما من میذارم حتما براتون در واقع لینکشو میذارم که ببینید. 3 سوراخ میکنن و در میارن. یه موقع هستش که وقتی که لاپاراسکوپی میکنن سنگ اینقدر بزرگه که مجبور میشن که شکم رو باز بکنن و جراحی باز بکنن. مزایای لاپاراسکوپی این هستش که اینه که زخم کمتره، درد کمتره، ترخیص سریعتر انجام میشه و اینکه حتما بعد از عمل شما حالا بنا به تشخیص پزشک بیان پایین راه برین. من تو بخش جراحی از اینجور عملا زیاد دیدم، جراحی کولسیستکتومی زیاد شده. حتما بیمار باید حالا بنا به شرایط بیمار از تخت بیاد پایین راه بره، وقتی که هوشیار شد راه بره تا اون روده کار بکنه، در واقع حرکات روده برگرده، دفع گاز داشته باشه و اینه که در دردهای خیلی اول خب عمل دیگه درد شدید داره و بعد دردهاش خیلی خفیفتره. رژیم غذایی رو طبق معمول در حین صحبت گفتم رژیم غذایی رو حتما رعایت بکنید و غذای چرب نخورید و اینکه اگر لاپاراسکوپی شدید که حتما، چون که در حین عمل هوا میزنن تا این شکم باز بشه و دید بهتری داشته باشن، در حین لاپاراسکوپی بعدش حتما راه برین و چون که احساس سنگینی تو شکم و نفخ رو خواهید داشت، حتما راه برین، قدم بزنین و دفع گاز رو داشته باشین تا بهتر و سریعتر، چون اصلا این جریان راه رفتن هم روده رو زود راه میندازه و همین که جریان خون سریعتر میشه به روز اولش برمیگرده و التیام زخم خیلی بهتر انجام میشه. و اینکه توصیهم اینه که رژیم قبل از اینکه به این اتفاقات برسین رژیم غذاییتون رو حتما رعایت بکنین. اگر که دوست داشتین حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. ممنون از لطف بی‌دریغتون.